گزارشگر ویژه حقوق بشر سازمان ملل از رهبران جمهوری اسلامی انتقاد کرد و گفت در هیچ موردی حاضر به گفتگو با معترضان نشدند و هر معترضی رو با برچسب دشمن و عامل خارجی ترد کردند. این در حالیه که ابراهیم رئیسی رئیس جمهوری ایران دیروز گفت که دولت برای شنیدن حرف معترض گوش شنوا داره. بسیاری اما این سخنان آقای رئیسی رو شعاری و بازی با کلمات میدونن، چرا که معتقدن حاکمیت اگه بنا به شنیدن حرف معترضان داشت پیش از این فرصت‌های زیادی داشت. در این برنامه میپرسیم چرا جامعه به درخواست گفتگو که در ظاهر بسیار منطقی به نظر میرسه پاسخی مثبت نداده. شهرام خلدی استاد تاریخ و روابط بین الملل در دانشگاه واترلو از تورنتو با ماست و اینجا در استودیو داریوش محمدپور پژوهشگر علوم سیاسی. خوش آمد میگم به هر دوی شما. آقای محمدپور بزنیم با شما شروع بکنیم. چه شد که واقعا درخواست گفتگو درخواست خوبیه؟ یعنی در شرایط عادی گفتگو و در شرایطی که به هر حال اختلاف نظر وجود داره، چرا اینقدر نسبت به این مسئله بین معترضان به نوعی اونها اصلا خوششون نمیاد وقتی میشنون که حاکمیت به اونها میگه بیایید گفتگو کنید؟ ببینید گفتگو یه مبنایی داره. گفتگو شما با کی گفتگو میکنید؟ با کسی که میخواد مذاکره کنید، چونه زنی کنید، یه امتیازی بدید، یه امتیازی بگیرید. حکومت هیچ امتیازی حاضر نیست بده. از موقعی که این ماجراهای اخیر شروع شده و حتی پیش از این، حتی یک مورد ما نداریم که اتفاقی افتاده باشه. خلاف قانون بوده، نقض حقوق بشر بوده، یک کسی کشته شده که حکومت گردن بگیره بگه من مرتکب این شدم و بعد اینو در قبال این نشون بده که در عمل کاری انجام میده. قدیمی ترین موردی که واقعا نقطه عطف خیلی از اتفاقات اخیر بود ماجرای هواپیمای اوکراینی بود که به رغم اینکه فرمانده سپاه اومد اینو ظاهرا گردن گرفت، گفت ما گردن اون از مبارک تره، ایشون بعد ترفیع گرفت و حتی بعد از اینکه آقای ظریف تو اون نوار افشا شده شون حرفا رو زد، باز همین حکومت این کارو نکرد. و از زمانی که آقای اجایی اومد گفت بیان گفتگو کنین، نه تنها این رفتار خشونت‌آمیز و قهرآمیز و آمرانه حکومت نرمتر نشده، بلکه سخت‌تر شده. یعنی هیچ نشانه‌ای از این که ما می‌خوایم گفتگو کنیم نداریم. مثل این میمونه که من به شما میگم بیا با هم گفتگو کنیم، بعد اولین کاری که کنم من به شما سیلی بزنم. نمیشه شما مرتکب خشونت بشی و بعد توپو بندازی تو میدون طرف مقابل میگی بیا با هم گفتگو کنیم. یه دلیل خیلی ساده داره که به تعبیری انگار مردم دست این حکومت رو خواندن که هر وقت به شما میگه که بیاد این کار انجام بدیم داره به شما دروغ میگه، داره سر شما رو کلاه میذاره، داره به شما خدعه میکنه. گیر اصلی اینجاست، به خاطر که خیلی وقت پیش از این رابطه بین حکومت و بین مردم آسیب دیده، مشروعیتش شکسته و مردم دیگر به این نظام تحت هیچ شرایطی اعتماد نمیکنن. و وقتی شما خودتون این اعتماد رو ویران کردید و کمترین تلاشی برای ترمیم این اعتماد نمیکنید، نمیتونید توپ رو بندازید تو میدون مردمی که از شما زخم خوردن، مردمی که حقوقشون ضایع شده، مردمی که بدیهی ترین حقوق اولیه زندگیشون ازشون رو سلب کردید، بعد بگید حالا شما بیا به من اعتماد کن. اون کسی که باید برادرش رو ثابت کنه مردم نیستن، حکومت. منتها حکومت در زبان این کارو میکنه، در عمل مطلقاً پایبند به این چیزا نیست. این خیلی عظیم دستگیریایی که میبینید از آدمای عادی گرفته تا آدمای سیاسی. اجازه بدید آقای خلدی هم وارد بحث بکنم. آقای خلدی، برخی میگن که به هر حال مردم حرف خودشون رو پای صندوق‌های رأی در خیابان و همه اینجا زدن با حاکمیت، یعنی حاکمیت برای گفتگو خیلی هم احتیاج نداره که بره اونها رو بشونه پای میز مذاکره، میدونه اونها چه میخوان. موافقید با این؟ من فکر میکنم که شاید نقطه عطف سقوط مشروعیت این رژیم در نتیجه دو اتفاق پیاپی حاصل شد. یکی اتفاقی که در آبان 98 افتاد و دومین مسئله بایکوت کامل انتخاباتی بود که منجر به ریاست جمهوری رئیسی شد. و این بایکوت نه تنها در ایران اتفاق افتاد که در سطح جهان انعکاس جهانی داشت در میان ایرانیان خارج از کشور. به نظر میرسه همونجوری که جناب محمدپور فرمودند، مسئله مشروعیتی هست که رژیم از دست داده و در تقلا هست که دوباره اون رو به نوعی به دست بیاره. اما بیش از هر چیز دیگه‌ای مردم از این آگاه هستند که این رژیم در صدد وقت‌کشی هست. این رژیم نیروهای بدنه امنیتی سرکوبش
دارن به شدت خسته میشن و بر اساس اخباری که از منابع مختلف میاد این رژیم موفق نشده اون نیروهای سرکوبی رو که میتونسته به صورت نیابتی از جاهای دیگه بیاره و در واقع به گماردشون در خیابون که مردم رو سرکوب بکنه اونها رو از جاهای دیگه بیاره. پس مردم در واقع به درجه ای از بلوغ مقاومت رسیدن که نه تنها میدونن که این رژیم داره دست رژیم رو میتونن خیلی راحت بخونن، بلکه از نظر راهبردی معتقدن که با رژیمی که مشروعیتی نداره اساسا نباید مذاکره بکنن، برای اینکه این مشروعیت میده به این رژیم. برخی هم در این حال میگن خب اگر قرار باشه که گفتگویی شکل نگیره راه آلترناتیو یا جایگزینش چیه؟ ببینید من میگم که گفتگو باید شکل بگیره، در هر صورت یه اتفاقی قاعد افتاد، ولی اون کسی که باید کلید بزنه این گفتگو رو با اقدام عملی باید نشون بده. این یه زمانی موقعی که در اتفاقات سال 88 افتاد، آقای هاشمی موقعی که زنده بود در اون سخنرانی نماز جمعه روز قدسش یه نکاتی گفت که حکومت بیم سال 88 اوضاع خیلی ملایم تر از این بود به نسبت که حکومت گوشش گرفت، گفت این کسانی که به این اسم ها در زندان هستن اینا مایه آبروریزی ما، نکنید این کارا رو، اینا رو بید آزاد کنید. من دارم میگم این نظام پیش از این که به این دستگیری های اخیر برسه که اصلا هیچ مبنایی نداره، ما یه جمعی داریم از دلسوزترین آدمای این مملکت که محیط زیستی ها بودن که تو زندان بودن. کاووس سید امامی در زندان کشته شد، آخ از کسی بلند نشد. این حکومت اگه میخواد کاری انجام بده بره اینا رو آزاد کنه، چون ما میدونیم که اشکال کجاست. اشکال در یک دستگاه قضایی فاقد صلاحیت و فاقد سلامت و فاقد عدالته که یه عده قاضی مشخص حرفشون به گوش بازجویان به دستگاه امنیتیه و اینا بر اساس یه ماشینی حکم صادر میکنن و عده میگیرن، عده میبرن زندان، حکم عده رو اجرا میکنن. این تازه یه قسمت ماجراست که نیروهای سیاسی رو شما به این طریق از خودت میرانی و بعد شما پشت سر هم آدم میکشی. این اتفاقی که در کردستان میفته، این اتفاقی که شما برمیگردید لشکرکشی میکنید، یعنی یه حکومت داره به خاک خودش حمله نظامی میکنه. شما در چنین شرایطی چجوری میتونید دم از گفتگو بزنید؟ نماینده رهبر پا میشه میره سیستان بلوچستان با مولوی عبدالحمید گفتگو کنه که آرام بکنه ماجرا رو، ولی میره در اون گفتگو تهدید میکنه اینها رو. خب شما نمیتونید، تمامی که از نشانه ها حاکی از اینه که راه گفتگویی وجود نداره. آنچه که الان اتفاق افتاده و خیلی اتفاقی که چند ساعت پیش افتاده، این ماجرای قطعنامه حقوق بشر و تشکیل کمیته حقیقتیاب، اینه که یه نظامی داریم که مدام داره خطاهای خودش رو انکار میکنه، همه رو به گردن دیگران میندازه، میگه دیگران توطئه کردن، خارجی‌ها شلوغش کردن، ما این کارا رو نکردیم. وقتی شما یه کمیته مستقلی داشته باشید، حالا ممکنه بگن مستقل نیست، که بره بررسی کنه بگه بنا به این شواهد شما این کارا رو کردید، و اون وقت شما زیر ذره بین قرار میگیرید، دیگه شما نمیتونید نفس بکشید به این سادگی که هر کار دلمون خواست میکنیم، هیچ کم نمیتونه بگه شما چیکار کردید، شما پنهانش میکنید. خب دیگه نمیشه این کار کرد. شما فکر میکنید که اگر اقدام عملی بکنه، یعنی در درجه اول اون مسائلی که برشمردید، ممکنه مسئله تغییر بکنه؟ خیلی موافقید که اگر حاکمیت در عمل قدمهایی برداره ممکنه که معترضان دست کم حاضر باشن باهاش صحبت کنن؟ از که هم به حضورتون که به نظر من به خاطر اینکه معترضان رهبری مشخصی ندارن و رژیم دست و پا میزده که یک رهبری براشون پیدا بکنه و کسانی که به زندان افکنده شدن هم به هیچ وجه حاضر نیستن که با این رژیم مذاکره بکنن، به نظر میرسه که از نظر روانشناسی اجتماعی این و شرایط انقلابی که اتفاق افتاده اکثریت معترضان از این رژیم عبور کردن. بنابراین سوالی که وجود داره این هستش که آیا ما در مرحله‌ای هستیم که در آستانه ورود به اون چیزی هستیم که در اصطلاح روابط بین‌الملل بهش میگن بی‌ثباتی پیچیده انسانی یا complex humanitarian emergency، و این شرایطی هستش که نه رژیم میتونه تضمین بکنه که یک سری خدمات خیلی ساده‌ای به مردم برسه، و دیگه اینکه امنیت در ساده‌ترین و تعریف شده‌ترین شکل اون به مفهوم تمامیت جانی و مالی افراد به وسیله به تدریج به وسیله خود محلات اداره میشه. در این مرحله رژیم دچار شکست شده و دچار اون وضعیتی شده و این رژیم تمام تلاش کردن هستش که این رو پنهان بکنه از مردم.
این رژیم الان در شرایطی هستش که به مرحله فیلد استیت یا رژیم درمانده رسیده. درسته که با روسیه مذاکره میکنه که براشون پهپاد بفرسته یا اینکه لشکرکشی بکنه به نقاط مختلف کشور، ولی خودش میدونه که اگر از این میزانی که از سرکوب رو بیشتر بخواد ادامه بده، تمام کشور منفجر خواهد شد توی صورتش. به نظر من میرسه که وقتش هست که یک راه حل میانجیگری از طریق کشورهای همسایه و سازمان ملل صورت بگیره، برای اینکه مسئله گذار از رژیم به عنوان یک گزینه و راه حل برای عبور از شرایط فعلی در نظر گرفته بشه. و این با توجه به رأی که شورای حقوق بشر سازمان ملل امروز داد، زمینه رو میتونه فراهم بکنه که مسئله به شورای امنیت بکشه، و حتی اگر شورای امنیت این قضیه رو، یکی از سردمداران جمهوری اسلامی یعنی چین یا روسیه، این رو وتو بکنن، اگر این شرایط بی‌ثباتی باعث بشه که وضعیت صلح منطقه‌ای به خطر بیفته، بر اساس همون پروتکل فصل هفتم منشور سازمان ملل متحد میتونه هر یک از اعضای شورای امنیت تقاضا بکنه که مسئله به مجمع عمومی بره و وتو رو دور بزنه. دیروز شنیدیم که برخی از شخصیت‌های اصلاح طلب رفتند و با مأمورهای حکومتی از جمله با محسنی اژه‌ای رئیس قوه قضاییه دیدار کردند. چه جایگاهی برای اونها قائل هستید در شرایط کنونی؟ از نظر سرمایه اجتماعی میپرسم، برای اینکه هر گروهی الان بخواد کاری انجام بده میباید سرمایه اجتماعی داشته باشه تا بتونه. به گمان من سرمایه اجتماعی اصلاح طلبان الان به شدت آسیب دیده و تو در چند نوبت مختلف. اولین نوبتی که این آسیب به خودش نشون داد در جریان انتخابات 1400 بود، یعنی اون جوری که اصلاح طلبان پشت آقای همتی ایستادن و اون شکست حیرت انگیزی که خوردن از جمهوری اسلامی در واقع از آقای خامنه ای، این سرمایه‌شون رو به باد داد. چون مردم پیش از این پشت که مردم تصمیم گرفته بودن که ما این انتخابات رو مشروع نمیدانیم، ولی اصلاح طلبان وارد این بازی شدن. من به گمانم این دست پای آخره، چون الان شما محبوب ترین چهره از داخل خود اردوی اصلاحات میگم، محبوب ترین چهره اصلاحات و اصلاح طلبان رو که بیارید، آقای خاتمی رو که بیارید، الان ایشون اقبالی عمومی نخواهد داشت. یعنی شما از اصلاح طلبان هم که عبور کنید، یه قدم بیاید جلوتر، یه آدم اصولگرای عدالت جوی آزادی خواهی مثل میرحسین موسوی هم که بیارید وسط میدون، میرحسین موسوی دیگه رهبر اینها نخواهد شد، اونم میره کنار این مردم میسته. به این دلیلی که من فکر میکنم مثلا که خود آقای خاتمی ظاهرا امروز برگشته گفته که براندازی نه مطلوبه نه امکان داره در طول چند هفته گذشته. آخه این نکته خیلی مهمه. ببینید، چارلز کرزمن یک کتابی نوشت درباره انقلاب سال 57 به اسم Unthinkable Revolution، انقلاب نیندیشیدنی، انقلابی که به ذهن کسی خطور نمی‌کرد. خلاصه حرف کرزمن اینه که هیچ کی گمان نمی‌کرد، شاه گمان نمی‌کرد، مردم ایران گمان نمی‌کردن، خارجی‌ها گمان نمی‌کردن، غربی‌ها این تصور رو نداشتن. ناگهان اصلا پاشید. اینی که آقای خاتمی بگه که براندازی تغییر حکومت نه ممکن است نه مطلوب، این بیش از اینه که ناظر به واقعیت باشه، ناظر به آرزوهایی که آقای خاتمی داره، و فاصله خیلی روز به روز شکاف بین آرزوها و واقعیت‌های جامعه علل خصوص نزد اصلاح طلبان داره با سرعت کهکشانی واقعا داره زیاد میشه. یعنی به جای اینکه آقای خاتمی بشینه بگه نه ممکن است نه مطلوب است، باید ببینه تحت چه شرایطی میشه بعد این آسیب‌ها رو کم کرد. ولی راه داره خودش داره میره، مردم توی جوی دارن حرکت می‌کنن که اصلا گوششون به حرف کسی بده کار نیست. نه اصلاح طلب، نه اصولگرا، نه روشنفکر، نه فعال ملی مذهبی، نه مدنی، اصلا کاری به این چیزا ندارن. این وضعیت خشم، انفجار خشمه، و این انفجار خشم یه انگیزه، یه عامل خیلی مشخص داره. حکومت جمهوری اسلامی، نظام، روز به روز باعث خشم بیشتر مردم میشه و واقعا بدون وقفه روز به روز این کار رو انجام میده و حتی یک ثانیه توقف نمیکنه در نمک پاشیدن به زخم مردم، در خونریزی بیشتر. آقای خردی، اگر بپذیریم اون چیزی که آقای محمدپور گفتن که این یک خشم اجتماعی، یک خشمیه که داره از درون جامعه بیرون میاد، چطور میشه تضمین کرد که این خشم در نهایت راه به جای مثبتی میبره؟ به نظر من اگر اصلاح طلبان، به هر حال اصلاح طلبان کماکان با برخی سازمان هایی که به اصطلاح حامی
صلح بودن در ایالات متحده یا برخی کشورهای اروپایی که از برخی از ایرانیان دو تابعیت تشکیل شدن باشون روابط خوبی دارن، اگر میخوان کاری بکنن بهتر هستش که در هماهنگی با ایرانیان خارج از کشور که مخالف جمهوری اسلامی هستند یک راه حل بین المللی برای خروج مسالمت آمیز از شرایط فعلی پیدا بکنن. و تنها یک راه حل و منظور من خروج مسالمت آمیز این نیستش که کسانی که مرتکب جنایت علیه بشریت شدن فرار بکنند. نه خیر، مسئله این هستش که این وضعیت جمهوری اسلامی و بدنه امنیتیش به خاطر این به این قضیه داره ادامه میده که به نظر میرسه که هیچ راه خروجی برای خودش نمیبینه، هیچ راه خروجی برای رهبران خودش نمیبینه. بنابراین میخواد به سرکوب تا آخرین لحظه قذافی شدن قضیه ادامه بده. این باعث میشه که هیچ کس به هیچ نتیجه در واقع غیر به شدت با عرض کنم به حضورتون با یک شرایطی مواجه میشیم که به شدت منجر به خونریزی و یک دایره باطل انتقام جویی خواهد شد. اونها اگر میخوان در دایره باطل انتقام جویی و یک وضعیت جنگ داخلی نیفتن، باید از طرفداران خودشون در خارج از کشور و معترضین در خارج از کشور و مجموعه جامعه بین المللی بخوان که مداخله بکنن. جمهوری اسلامی توان اعمال حاکمیت رو به صورت صلح‌آمیز نداره و یک حکومت شکست خورده است و یک حکومت ورشکسته است. حکومت ورشکسته نمیتونه از شرایط قدرت مذاکره کنه، باید در شرایط تسلیم مذاکره کنه. آره، همینقدر سرمایه اجتماعی دارن که چنین درخواستی رو که آقای خلی گفت بتونن بکنن؟ حکومت رو دارید میگید؟ نه، اصلاح طلبان. اصلاح طلبان من بعید میدونم، الان وضعیت این نیست. ببینید این پیامی که امروز خانم رهنورد داده، گفته که بیایید من رو هم بکشید، من کنار مرد دیگه جونم به لبم رسیده. ببینید این پیغام همین الان که زهرا رهنورد که در حصر بوده پیغام داده، با اعتراض به یه عده‌ای از مردم مواجه میشه، مردم بر او میشورند. ببینید موسوی و رهنورد چندین قدم از اصلاح طلبان و آقای خاتمی جلوترن و مردم از اون عبور کردن. یعنی شما برای اینکه بتونید به اونجا برسید باید مردم به این راضی بشن. وقتی به زهرا رهنورد دیگه گوش نمیکنن، وقتی به میرحسین موسوی دیگه گوش نمیکنن و اونا اومدن کنار مردم ایستادن، راه این نیست که مردم برگردن ببینن اصلاح طلبان میخوان راه آشتی پیدا کنن. راه اینه که اصلاح طلبان برن به تعبیر میرحسین موسوی کنار به جان به لب رسیدگان این کشور بایستن، نه کنار حکومت. اشکال کار اینه. آقای خلی، مطلب آخر اگر میخواید چیزی اضافه بکنید چند ثانیه. فقط عرض بکنم خدمتتون که اونچه که من عرض کردم از نظر راه خروج این نبود که در واقع راه آشتی باشه. نه خیر، راه خروج این هستش که یک توافق شبیه اونچه که در آفریقای جنوبی اتفاق افتاد اتفاق بیفته. و البته شرایط ما، من اینو عرض بکنم خدمتتون، حکومت آپارتاید آفریقای جنوبی بسیار حکومت حداقل بین سفید پوستان دموکرات‌تر و قابل پیش‌بینی‌تر و شفاف‌تری بود تا نظام جمهوری اسلامی. نظام جمهوری اسلامی بیشتر از هر چیز دیگه ای حتی در بین بدنه سرکوب خودش دچار عدم مشروعیت شده. پس راهی که باید جمهوری اسلامی هر چه سریع‌تر پیدا بکنه، به خصوص بیت رهبری، این هست که اونها چجوری میتونن صحنه سیاست داخلی ایران رو با تکیه به سیاست جامعه بین الملل به نوعی ترک بکنن که حداقل میزان تحمل کیفر براشون قابل پیش بینی باشه، برای اینکه مردم ایران از جنایاتی که در حقشون انجام شده نخواهند گذشت و چیزی به نام عفو عمومی بی قید و شرط برای کسانی که تبهکاری کردن علیه مردم ایران اتفاق نخواهد افتاد. و راه اصلاح طلبان هم در کنار همین هست و به نظر من نمیرسه که هیچ راهی به جز مداخله بین المللی و برگزاری رفراندوم انتخابات در واقع یک رژیم جدید، یک مدل حکومتی جدید تحت حکومت یک دولت موقت وجود داشته باشه. ممنونم از شما شهرام خلدی، استاد تاریخ و روابط بین الملل با ما و اینجا در استودیو با ما داریوش محمدپور، پژوهشگر علوم سیاسی که به ما پیوسته بودید. و ممنون از شما که در این برنامه صفحه دو آخر هفته با ما بودید. شب روزتون خوش.